1000 रकम। मेरी पहचान मेरी आंखों से है, मेरी सादगी मेरे लफ्ज़ों से है। मेरा वजूद अमन का पैगाम है, मेरी ज़ात तारीख से भी आशना है। مهمان در خانه کلثوم. ببین عزیزان، اونایی که پدرشون زنده هستن شاید اونقدر ندارن. اونایی که پدرش از دنیا رفته بود کلمه قلب پدر بیدن، بفهمید قلب پدر چی. بپرسید. امیرالمؤمنین شب‌های رمضان یک شب در خانه امام حسن مجتبی مهمان، یک شب در خانه امام حسین مهمانه، یک شب در خانه زینب کبرا مهمانه، یک شب در خانه باب الحوائج ابوالفضل العباس مهمانه. اما امشب شب 19 رمضان در خانه ام کلثوم مهمانه. وقت افطار سفره افطاری پهن کرد دختر برای بابا. خیلی دخترها عاشق بابا، دخترها بابایی ها. اگر بابا خونش بیاد همه دار نداشت میره در پای این خوشی بابا اومده دیگه. خیلی خوب، ام کلثوم سفره پهن کرد، یک غذا شیر گذاشته، یک ظرف نمک گذاشته. یه وقت مولا نگاه کرد فرمود دخترم تا کی دیده باشی بابا سر سفره بنشینه که 2 تا خورشت باشه روی سفره. دختر آمد ظرف نمک رو برداره. گفت نه دخترم، ظرف شیر رو بردار، امشب علی باید با نمک افطار بکنه. علی افطار کرد. خدا امشب علی حال دیگه داره. شب که شد هی میاد بین صحن بین حیات رو به طرف ستاره ها نگاه میکنه، هی میفرماید انا لله و انا الیه راجعون. خدا نکنه دختر بتابی بابا ببینه. ام کلثوم آمد بابا چی شده امشب که مهمان ما خیلی ناراحت، خیلی نگرانه، چیزی نشده بابا؟ آقا وقت سحر شد. کفرا بگرفت اشک و ماتم امشب در ازای اولین مظلوم عالم امشب. لالگان شاهد مظلومیه شعر خدا شد. بابا اومده وضو بگیره، دختر عبای بابا دست گرفته، عصای بابا دست گرفته. بابا وضو گرفت، آماده حرکت طرف مسجد شد. خدا یه وقت دیدم هیچ هم دست
از این مرغابی ها اومدن عبای آقا امیرالمؤمنین رو گرفتن، یعنی آقا جان شب نرو مسجد. گویا دروازه در میگن علی امشب نرو مسجد. ناراحتی دختر بیشتر شد. بابا هر شب میومد خانه ما این موقع این کارها نمیکردم. امیرالمؤمنین وارد مسجد شد، بالای مؤذن رفت اذان گفت مولا، صدای دلنشین مولا به گوش مردمی کوفه رسید. من بمیرم آقا، من بالا سجاده نماز، سر از سجده نماز نافله صبح برمیدارم. یه وقت ابن منجم ملعون با شمشیر زهرا و دشنان بر فرق نادنین علی فرود آمد. کتاب پیشانی آقا شکافته شد، زمین آسمان بی لرزه در آمد. صدای خروش و شیمون ملائکه آسمان بلند شد. جبرائیل صدا می‌زند ایمان به خدا ارکان هدایت در هم شکسته شد. علی مظلوم کشته شد. صدای مظلومی علی بلند شد. خدا میکنه صدای غربتی بابا را دختر میشنوه. یه وقت بیبی زینب آمد میاد اتاق برادرها. آی حسن جان، آی حسین جان، بیایید بیرون ببینید این منادی داره چی میگوید. آی خواهرم چی میگه؟ صدای برادرها میگن علی را کشتن. مسجد کوفه نالگون گشته، تارک مولا غرق خون گشته. مسجد خون نشسته، مولا به پا فتاده. زینب دو دست خود را بر روی سر نهاده. حسن کند نظاره محراب لالگون را، زهرا کند تماشا رخسار غرق خون را. از خود آه طفلان رنگ فضا گرفته. هر کودک یتیمی تنها عفا گرفته. حسنین اومد بابا را کوی گیری آوردن دروازه خانه. یه وقت مولا
صدا زد حسن جان و حسین جان بابا زیر بغلم رها کن میخوام با پای خودم وارد منزل بشم آخه زینب طاقت نداره سری خونه آلوده بابا ببینه فرق شکافته یه بابا ببینه علی جان عجب ملاقات علی بختر کرده کربلا یا کجا نشستی صدا زد آیا سنجان رها کنه زینب طاقت فرق شکافته یه بابا نداره علی جان شما یه فرق شکافته داشتی طاقت نیاورده زینب ببینه یا صاحب زمان معذرت میخوام علی جان کربلا نبودی زینب چرا فرق شکافته علی جان کربلا نبودی زینب فرق شکافته ی علی اکبر دیده علی جان شما یه زخمی تو فرقتون داشتی تا از نیاورده زینب ببینه اما نبودی کربلا زینب سری بریده ی حسین دیده صلى الله عليكم يا أهل بيت النبوة ضلالة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون فأقف شكوتي مولا فأقم على آية السلام فأقم على آية زينب فأقم على آية يتيمان كوثر حاجت حالت نظر